سه تا خبر داریم راجع به آیفون های 16، 17 و آیفون تاشو. راجع به آیفون های 16، ببین آیفون های 15 پرو وقتی اومدن چیپ 3 نانومتری داشتن. چیپ 3 نانومتری یعنی قدرت بیشتر، حرارت کمتر، مصرف برق کمتر. ولی آیفون 15 پرو اومدن داغ بودن، قشنگ داغ بودن تا حالا آپدیت داد و درست شد. ولی یه داستانی که هستش اینه که نسل اول چیپ های 3 نانومتری بودن و اون چیزی که مثلا ما مقایسه میکنیم با چیپ های 5 نانومتری، 5 نانومتری سالها بود داشت تولید میشد، هی کاملتر میشد، بازدهیش بیشتر میشد، خنکتر، کم مصرفتر میشد. اما 3 نانومتری نسل اولش بود رو آیفون های 15 پرو و الان رو آیفون های 16 وقتی اینا میاد خیلی بهینه تر شده، حرارتش پایین تر، مصرف برق کمتر، سرعت بالاتر. اما بجز این قرار توانش خیلی بیشتر هم بشه نسبت به M3 میگم A17 پرو همونن، هسته هاشون یکسانه، ولی نسبت به A17 پرو A18 پرو قرار توانش بالاتر باشه و قدرت بیشتری داشته باشه و این احتمال حرارت بالا رو میبره بالا. اپل تو شایعات اینجوری اومده این کارا داره میکنه که ورق گرافیت بزرگتری به عنوان هیت سینک روی سی پی یو داره میذاره نسبت به چیپ های A17 پرو و این باعث میشه که گوشی راحت‌تر خنک شه، سریع‌تر خنک شه و افزایش حرارتی و شاهدش نباشیم. خبر بعدی راجع به دوربینای آیفون های 17 پروه که اصلا معلوم نیست برای 17 پرو هاست یا برای اون 17 اسلیم یا اولترا افسانه. راجع به کدومشه دقیق معلوم نیست، حرف زیاد میزنن ولی واقعا مشخص نیست. حتی اکثریت یه چیز هم نمیگن که آدم بتونه روی اون اجماع کنه. ولی قراره روی یه دونه از مدلاش اپرچر لنز دوربینش متغیر باشه. اپرچر لنز دوربین وقتی متغیر میشه دیدین یه عدده که با F نشون میدن. ببین همین الان اختلاف تصویر من با اختلاف تصویری که با آیفون فیلم برداری میشه، الان من با دوربین دارم فیلم برداری میکنم با یه لنز 50 میلیمتری با اپرچر 1.8 دهنه لنز کامل بازه. بعد رو دوربین تو میتونی تنظیم کنی و تنگترش کنی، نور کمتری میاد و وضوح تصویر، عمق میدانش جایی که واضحه بزرگتر میشه. وقتی میاری روی 1.8 به خصوص وقتی نزدیک بیشم به دوربین، اگه فوکوس کنه رو نوک دماغم گوشم تار میشه، در این حد فوکوس داره و این تار میشه و بک‌گراند بلر درست میکنه. حالا رو آیفون ها همیشه این اپرچر ثابت بوده، اگه قرار باشه این تغییر کنه خیلی بیشتر میتونه عمق میدان رو درست نشون بده، تصویرمون اصلا عمق داشته باشه، بک‌گراند اون بلر بشه و جایی که دوربین روش فوکوسه اون واضح باشه. مثلا منو داره نشون میده بک‌گراند اون بلر کنه و بلر کنه که اتفاقیه که با نور میفته و تو دوربین واقعی این اتفاق میفته. اپل تا الان چیکار میکرد؟ با فیلم برداری با سینماتیک مود، نمیدونم با حالت عکاسی پورتره، به صورت مصنوعی این بک‌گراند رو بلر میکرد و هم بهترش کرده ها. مثلا سالهای اول اینجوری بود که کلا بک‌گراند اون بلر بود، زارف انگار مثلا با یه مداد ورداشتی تو فتوشاپ شروع کردی کل اینا رو بلر داری میکنی. اما بعدش شروع کرد عمق و مسافت رو فهمیدن و جایی که دورتر بود و بیشتر تار میکرد، جایی که نزدیکتر بود و کمتر تار میکرد. خیلی سعی میکرد اینو شبیه سازی کنه. اما اگه اپرچر قابل تنظیم باشه، دریچه لنز دوربین، اون موقع دیگه همچین چیزی خودش به شکل طبیعی درست میشه و نیاز نداره هی اونجوری کارو جمع کنه که طرف با عینک وقتی اینجوری میشه یهو میبینیم مثلا این قسمت گوشه عینکش از کلش زده بیرون، مثلا بلر میشه، یهو اینوری میشه دوباره صاف میشه. همچنان از این سوتیا داره. یا مثلا طرف موهاش پخشه، لای موهاش اون عقب ته تصویر میبینی واضحه، با اینکه تو تصویر واقعی موها واضحه، از لای موها اون پشت معلومه بلر شده است و دقیقا میتونه این تصویر طبیعی رو بسازه که خیلی جالب میشه همچین چیزی بیاد رو دوربینا. چیز جدیدی نیست. فکر کنم یه گوشی سامسونگ S9 همچین چیزایی خوندم که اینو داشته قبلا
ولی خب باید ببینیم چه شکلی میشه دیگه. قطعا اگه اپل اینو بیاره رو داستان و موفقیت آمیز پیش بره، بقیه برنده هم این کار رو میکنن و کلن دوربینای موبایل خیلی دوربینای جدی تری میشه، به خصوص با این قابلیت هایی که الان داره. آیفون های مثلا 15 پرو رو تو واقعا شاهکار میتونی باهاش ویدیوی لایو ضبط کنی، یعنی همه چیش کامله بجز همین یه دونه داستان که اینم اگه درست کنه دیگه میشه گفتش برای خیلی کارا آیفون جای دوربین رو میگیره عملا. آخرین خبرم که خیلی خبر لوستیه اینه که اپل همیشه بوده تو شایعات که احتمالا اپل یه گوشی تاشو بزنه، بعد میگفتن ممکنه آیپد تاشو باشه، بعد میگفتن مک تاشو، یعنی مک کلش دیسپلی باشه و تاشه. الان دوباره این بخش آیفونش اومده بیرون. در صورت یه چیزی هستش که یه پروژه اپل داره روش کار میکنه به اسم کدی که واسه خودش گذاشته V68، یعنی نه اسم محصول معلومه نه هیچی، یه پروژه به اسم V68 که هیچ کم دقیق نمیدونه چیه، ولی احتمالاً این پروژه راجع به آیفون های تاشوه میگن، ممکنه از راجع به آیپد و فلان باشه. گیری که داره چیه؟ اینه که به عمر آیفون ها خیلی بلنده نسبتاً. بعد حالا فرض کن یه دستگاهی که مثلا قراره 7 سال کار کنه و روزی چندین بار باز و بسته شه، این دیسپلیه به مرور یه سری ترک و رد تا شدگی روش میمونه که مثلا روی سامسونگای سری زد فیلیپ اگه اشتباه نکنم باشه اسمش، تا حدود زیادی این برطرف شده، نسبت به سریای اولش خیلی بهتر شده، ولی همچنان این باگ هستش و اپل هم میگن که یه چیز شبیه اون داره کار میکنه، اما همچنان احتمال این هستش که این پروژه کلا کنسل شه، چون باید به یه سری استانداردهای کیفیت اپل برسه این محصول تا بعد بشه روش جدی کار کرد. فعلا نرسیده و یه گوشی در حد زد فیلیپ و این حرفا هم اپل قطعا تولید نمیکنه، چون خیلی استاندارد کیفیت و متفاوته فارغ از هر کل و منکلی که داریم. واسه همین ممکنه اصلا این داستان پیش نیاد، یعنی هیچ وقت شاهد آیفونای تاشو نباشیم، ولی احتمال این که شاهد مک تاشو یا آیپد تاشو باشیم به نظرم خیلی بیشتره تا آیفون تاشو. از اون ور داریم یه چیز میشنویم راجع به آیفون خیلی نازک. آیفون خیلی نازک، ببین چرا حالا نازک؟ اگه تاشه ضخامت قرار 2 برابر شه و خیلی زیادی کلوف میشه، پس باید همین آیفون باز شدهش خیلی نازک شه. ممکنه اون پروژه آیفون نازک یه ربطی به همه آیفون های تاشو هم داشته باشه، هیچ چیز بعید نیست، یعنی هیچی این دنبریده هرچی بگی برمیاد.